نارات وي بابا نورني بس تبري آزاره اللي بزني وقلعن شارع خيتايه تقدرون مقدرة
زارا هدیه چی بسونیم چی شادی ها چی بسونی؟ چی؟ چی خود چی بسونی؟ هرچی خواستی سی بسونم داره جان خواستی یه بزنم پارچم بازی کن تو Bijna we staan niet in met. Zo? Zorg je voor de meer hebben ze nog met bij hadden we die machine. Dat is een vreemd strak kalen niet hè net. چند فتلا حالت زایه چه خبر؟ یالا چی گیری؟ تو بگو زونه دیدم ها؟ همین سه تا انا یک دست در نکنی قربونه ابلاغ متشکرم نمی‌دیم ما تازه به مشربره می دینو چی کنیم؟ از بیرون کارم؟ بیرون؟ بیرون دیروز یه روی خونی الی بدون اندازه ما بدون مشتر با ما 300 مفتی زمین خونه ایلی زنی هفته رای بالا اگه هیچ سخت آخود همین بشین سی توزی رو نگه هیچ سلیش هیچی نگفتم این ده سعر دور ایلی به نظام آتا اصلا نوره بگی راستی بگم بس چی بی باش گدور چی نرارو گدور چی نام سعک مکالی تریت مارد زور زنده هیچی نراوری و این دوه هستن گو دور چی نرارو مگم ده دور چی ننی به تاثیر خبره دور شاینه بچه حقی بچه حقی داری ده دور من نام زده هستم من نام زده هستم فگی نیمه ایدی نازل خمش به من صبح ابتدا دتنی هش حتی ایزون زر سه دیار به چیزی ها چی زنی سخت آختی ریتونی هر نقطه خود رو من بندی هذا أسام خود مکن أسام خود مکن تالا واسه بیارو تالا مو هیچ کار نگفتم أسام خود مکن نه دور واسه فریباخی چند هذا زیگم ساکت رو بیاره میگم ایگوری تو میگی انگار نه دوری چی بگوی آروم داشته بود دور چی واسه یه نه خاص همین دور تو میگی گو خیلی که اول بار میگم کسی نخوام خب پای دور سی تو گو خیلی ده چه تو باید شرط رو نمی بچه سن بکار نه هذا خبره در زندان چی مسیو چی مس ارسنال از اون مردم چی کنی اگه شاوز علی خوش روانی هستم من مرد بخواد چی کنی اگه کیاش تکنی گام خراب علی و خودتون بکنم فیبا و یا هم وسطون چیه که تخشاب ما بود باش خیلی ناراحت تو آقا تی تعرفی زنی زندگی شده خوابی کنی سخت آقا حرف علی چیزی نیست دیگه حاضر بید همه حاضر اون من حاضر بیبار حاضره حسن حاضر سخت آقا خیلی اصلا به گوه خرم حاضر میخوام بگو اصلا به گوه خرم چه حاضر میخوام بده هیچ کار نیخوام هیچ کار نیخوام میگم غلطی چرا میگه بابا تو گفت یه حاضر باستم از نه غیر چند دوم نیگم سخت شاخشی چی مثل اطلس نیسا آره بالا تیو شاخشی هی مالینه یه مالینه گینیم چه هستن خب منش هستن هر چه دیش خواب ببین خب هر چه دیش خواب ببین همه جاخت میشی اوزا دار آقا برای تیراش ببینیم هر دار خواب ببین
خزنده دیوار شخصا خوش بدبخت کنه دیگه خطه بوی مدسه Tamam, kendi halime harcadım. Sen bak o. Nasıl verecek mi? Dört tapak dört. یا احداث موی حرف بزنی مری نمی مری درام حرف بزنی چی تو؟ به ترکی یا حرف بزنی چی verdi? همو فیوا خوش ندش حسن خوش شما داد آقاش Peki bak beni tam tek mağdur zannediyor musun? Ben tek verdiler. Ve başlıyorlar. بینی خازنی که فکر اونی خوش زندگی تصورتی دار چه اختاقاتی Ali غیری hazır bir to. Ali kıyım. آی اون چرت بنده Nasıl ne meciye? Hangi pırasın? Ve tapaş bir زن زیرش Can ağlat ya modeli yapar aslında yer bizi. Devlet زاکی meclisi. یا باید توی حرف علی چیزی Şadi bil. Yok. Şadi bil. Şadi bil babana. Salih. Salih. Yok duvar bazı feri. او اطلس ما اعصام خواه نکده خبره زایی خرج زیاره دور چرای روزندگی بسا عبری اطلس اصلا بوزده میشه ایگون وایده Zombasına filan afsordayı çevirdiğinde tavasıcı. تشد Peki sen şey. کتی ساده ترسل کسی. دیده بیختصا ها برکاس کوزه اخته زم که چی کی Her kaç. درسا ها کرده سجن رفت باید که بچه ایدی رو بالا سیسه رفتی که مشه دی سیسه شکنه این بیش شاعتی را که مشه دی سیسه شکنه بیش باش ایدی دومو بگیر اطلسوی تو اصانی یه تینه من مکتی نلیچ چی که میچی کنی مخمی کنی و حضرتی کنی ها خوبی چند وقت رفته که ها؟ میششو همو ایدی همه که مچی این کنی در روز یه خوریت سیگاری شای قال میکنی نمود سن قضیه من رفت باش بیکار قضیه سنی بیکار من رفت می در روز بیکار اصلا سینه رفتی بازرا و بیره علامت و ارسلان رکومه چون من قضیه یه چی نه و هیچی دیز میخه یه کاری انجام میشه تو چی معنی ما اصلا کارتی نداریم هیچی که کنه و دیستی خاصی کنی دینا داشت مریض بیرم با نه با تو چم نه خوب الان این پاچه سرم رفتی مریضان دونی حال روز یا خوب یه ساختمون کامل رو رفتی ایترانی که مجی یه کاری کنم بسیار بیشتر یک کاسه میکاسه تو ببینی به تو معلوم نیست نیست تو میگم ما رفتاری و رفتاری تو معلوم نیست من چی دوی دوت ور مزله قبل زکاجی که بخیر من آخه من ارسلان ایرانی ها ولی اصلا مخدوش رفتم تی دولت فیلم نراشتم شو دوله استجی فیلم رو اصلا آقای جورت آقای دو چمقن هم بیت کردم خرزی سیمش و همون به نظر میگاه همون ریجی بهتر این تست را بکن خیلی بره همون داره که میاد رو کنه زایتی چرا تنو زانی چی رو شهر ساختی یه چی دوره خام دوره آقای دو و شوی دوار زیر در علم معنی میشه دوره کو با چی رو من قدر چرا من اول آقای خواستم بعدش او نه دوره کو با چی رو ارسلان خوش برده و دوره مرد اصلا تصاحب شد قرار من قصه خوش و من یه تیش بید من مش دون بید تنو ایده چاش دوره مرد پیامش دیپی من مش دون پیامش نیبیو نه گوشی من میره ناره یا دوستایی با من هر پیامی هر سابقه شد یا بوده هر کاری خیرش کنیم سامای دوره بده چرا یا پیام راسته وقتا من تفسیر نه داره جو سی روستا تفسیر آمده من عشقم از کنه من ناراحتی که رفتم خیابان بینست من خون بخواستم اگه بگم خمیو بدیم من به ناراحتی که بیچه رفتم یه یه چی دور مرد داشته بود پیام من ناراحتی رو چه برای زندگی حسن و رفیقا و من و یا من از صداقت چی دنیا ویچه ما چی؟ من از صداقت ما چی؟ ها ما چی؟ این ما زحمت چشیم جپو چردینگی الان باشه. بزرگمون برسید زحمت چشیم جپو الان چی؟ بخرید اومرته ببینید جپوم چه چی مثل برده با یه من جایی رفتار زندگی که نیز زندگی خوب بود که ایده چه چیز به یک پا هر چیزی خود بود و اختیار خود بود من جپوم چه چی مثل برده خیلی با من نه رفتار نمیز بردی زندگی ترین خوبه خیلی عبر و برای خب باشه من زندگی خالت من خیلی با همی ها زندگی که نه هر کار شد سانی که معبز و ای زندگی معبز هزار بار بعد گفتم اسم خیلیوان خیلی میاد
که نداره یه بار که رفتم تا مار بزرگ رو دمیمون داشتیم یه چریتون یه نرزی چردیم مار بزرگ جمعه الچیتون من پرتی تو من مرتی من جزا اون نه کاری میشه تامین برام باید نه سری کن داری امره بالا سیتی برای ادامه دیم اگه چه چی میکنه چی برای یه چیزی به تا کنم نشاید گوش کالا تو برای وقتی اتدار سناتی هم چه نیست ولی مثل فریبان نیازه چی بود فریبان سیتون بره فریبان دوستانه بسی که میبانه هلا بس فریبای ترجیح چه خرده است ها؟ هفته سنیش نی؟ هرچی از بوی گاری مچاتش یه ها چی اسم در باستن این آب Lana dana sale, fatto. Shorty. بسی مثلا خواهد دوید چند روز ایران بالا سیتی یا نه یه چیز سر تاش سال خبر دوید آنجا خبر ندارم ولی مطمئنم من بالا با این درست که نامونه اصلا قضیه توسنه اون تصفر بزن دسته داره اون خودونو از سرعت رفتن بالا سیتی سرعتون جب فریبانه بزنه واقعا سیدی تاش متاسفه لا يمنع حلو ماشي ايوه هبي الباتري شنو نصير الان تا درستش کنم سی سر هوا همش بزنم تو زیاد سر یا گونگویی که آزارده داشت بس یا دینا تگی یه ساده خب باش بخیر نه خوش میزه یا نه؟ ادام شدیم بخیر بخیر نه بستنی هلا بخیر هلا بخیر اسمی هری اسمی سوای بخیر زی ما هناك كان دي بتابعين حضور البالدين منين ده بابا قاشق نگاه نمیشه خوش بزنید نه
میشه برای خب چه خبر؟ ده بزرگ شد چند در چنده؟ این 600 تا بیشتر میتونید 600 تا نه؟ ده خوب شده یک 600 تا بیشتر میتونید 10 تا دیگه نایسه بشه 600 تا مخوام بالی دارم رو موضوع 600 تا 250 تا 300 یه تونه 800 تا بود نه؟ آه خیلی خیلی ناراحتی اصلا موضوع Sarı tamam son narahat ben sana şu tala. Moft خرید چیکنی تختاقه گوشه از آن اضافه میخونه برادر بعد سنه ده چی؟ ذاتی را؟ آخه تلفن داد بیا بس اون تمام از یه من موضوع سره خوبی چند وقت اصلا برای تو کمک کردی تا سده یه ماه همه شو سیخش رو رنگ کاری کنی برای بالا هم ادین بچه رو روشن کنم این موضوع ارسان این سلامتی خشومه از راتم تشریف آوردن همه استایی وردیم از رات تشریف آوردن
شادی بیا من ببین علی چیزی یه سری تو بزنی امام اومد که مچ علی نه داریم باشه که مشی کنیم کاری کنیم ما صاحب کنیم باسی چه دو نواتی زیم داریم صاحب چه شو یا وانا باسی یه آدم زام ادیمو ارسلان ارسل خومستیش آوردش که بیا بام نو این کارتون چی بسی شدی من نواتی زیم داریم شو هم باشو بسوزین هم من کوچیش تقصیر کارم کار اطلس دستی کار ما بزرگ نه خدی تریچو می حسن خواستگو کی بیسی فریبا چادی یومر ساقی دوری خان با دوری یرو شما میمونی ما اطلس مونی ایدی که فریبان بین سال اشکان بیدیم ناراحت بی گلی چه اونی ایدی سیس ایدی خوش حاضره ایدی حاضر لی تازری زنده سال حاضر نه بیار ها حتی یرو حسنی بری کارش کی ساختونه حسن درست شدی وسی بیس سارق و حسن هیچ وقتی نداره چون که حسن بعد هر روزه اعلام خطر اصلا انتره کار راضیه چه اطلس ایدیگو ها اصلا از سال خوش بخواه ساعت دلش نیخواه ساعت دلش نیخواه دم رفت نه ما بار زایتی اصلا چه آدم تاته مارزومی بزرگ تا پسی دوربین از یکی که وسط تو جاش نیستی تلاکان حسن خوش میخوام ها حسن خوش میخوام اینجا افران سرسی نه ساعت بس آخر یا یاده صاف بقى یا قاچه دیگه ارسلان خشن تا گنجی که به صدیقه بسی که ارسل با که مشون تمام تی زاف اصلا طالما مدید تو الان چی بسی میبینه هر بار که مچ کاری کنه استاجو سنا راتی نبی دوری چون شهر و اصلا واسه در دقیقه شادی با تیسه و رو بستر شادی بیا شادی بیا عشق راست شادی برته ماسی ببر مرسی خود بس تا که هدی عشق واسه تمام تو قول بیزنید شو بیو هدی نه شادی باشد اصلا داله کنه که در ریچه اصلا تو سایدی اخیر دو کی نمیشه کنی اصلا نه رسید تنه چاخ مون راخنه شو صدیقه گیبه کمه شما کمه یه تیغه این راست شادی بیا تو گناه دیتی ما بزرگ ایدیان تونه بعد برو بسته براره ست گوسله ما بوده در کنه اوست کردشان نونی سلام علیک کوی بیری خوبه خوبی سلامتی داری خوبه سلام شای اومدی ملا آده خوبه سلامتی سلام باقی دایانسه باید دست جوشی زنیدی ناراحتی هم خود دیانت تیشان ایو میگو دایان تی اتلسه تی میگن بخبری دایان تی دارا اترسو میگه سارا میگه ماشی پریبایم اطلس بیزا گرد ها چه حرفت ساله دوری چه اولی ازم ویل کو دیگه ما چه تیتی حرف زدم اینم خود گیری خب اینی زیا خوش بس من نگفتم ازی بابا یا زنته یا فری باشی دوی میرو سایان صدیقه خب بیرو باری خبر داخل تو بیرو زندگی کرده هر موقعی اطلس ما گو ساده عاشق دوره به قوی کردی کسی چیز نه زاف میکنی خب کرده بخون زن دارم چی زن کنم اصلا نه اصلا من دومات همین که دومات خود دوما میگم بیا گینیا کو خب میبینم همیشه کاری کنه زحمت حسن میگم چی من میگم چی نه بیا میری زندگی کو خدینه حسن میگم نیام تو اصلا نگیم اصلا نگیم نیام نگین دومات سرا سیسی درو کنم کوی حسن من خوش دادن تیم مادر بزرگ الان پر الان آقا موسیقی چی صدیقه بیرو اصلا خوش گینی آیا
گنیان تیتو اصلا حالا یه هیچی اصلا کار موضوع هستن اینا نام اطلس اومد تیمور گره ایدی موافقه شده ایدی بس ازازی بدون مشورت ایدی حاضری؟ نه اطلس بدون منی قشنگ اومد درو کرده امام ادوارد المولی خاطر مرشد سنی خواهم مدقه چه زن را کن داره انا بگم برا اطلس او زنده که تخرام اطلس اون اگه استاد گل فریبانه خان زنده فریبانه برای زمین خیال نام زده اصلا بیدن برا خونه زنده ایدی گیدیم تو چه بابانی یه من گو ای با تو نازی بری با سن زندگی نه ایا حاضر نیستی خودم بگردم یه شرط بده یه شرط یا ایرانی زندگی که تیمار بلا نواس خود تیم بزرگی نه زاد اصلا جور مسی ما رو زندگی چای کوشن خارج اصلا بچه شو در اونه رونی خواصو رو این چه ده نام این جزئیات خودش ما وقتی نه خبراتی نه قبل نی حرف سالا تو می بریکودا نه ساخت تو می استران ها ساخت تو می رسیده ها ما تیجی تاجی مرا اگه استجاب سی شده آدمی کارو مگه فریبان بینه ایتا چه داره چومه همیش نه مثلا حسن بس خواهر سرپرستی هم ناره میخوام دارم ولی مثلا بعد اینا میشه هر کاری خیسین دوستی البته چی ما سلا دار نه دزیان نیست یه چیز نه ده بعد دو شهر چه برای اما چی با من اون تصمیم بگیره اگه خوی چور تا منو همش بده ایگان تو تصمیم بگیره بخواه شرطم چرا والله این نازی که نتا ویتن تا شرطم چه برای برای ساقی دیورت نی دوی تو می حرف لزی خدا چومه رو دست در نکنه ممنون برو سلام زنکو اچھا ابوش ها هیچ وقت چی نه بوده اطلس یه لحظه خواهم واسه خیلی نوز اطلس مثل سال باسن زنده کن تمام بزرگ حالا چند وقت تو من توی خانواده هم واس سالمه یه چه حرفی خدا خود ایدرولی نه هزار تاریخی نکبیه سلام علیکم دستی به نازی قشنگ تمیز
همیشه بخور بگیرش محکم تمام دست دنه که سلام بپر بالا شارخ دارم باید یه پارچه هم بازی کنی باید بتیال تو یه غذا درست حسابی هم برن بخری یه هدیه کتیلی هم بتونیم سی شادی ببری تمام؟ آه کن بمون همه سی خورد ها؟ خیلی بخیر یه من اونی هستی خیلی ها؟ خدا جنو
یه پفلیز راستی شادی دیکتاتو بدوسته نیده دوسته میدیده ها بسه نرو بسه نرو نه قشنگه بابا راس بس ما بيشيل او بيعمل خليه وسيم ماذا بس بابا راس سمع شادی دیدی خنده سیم خنده دیگه بابا خواهم پاک بودی بیا اونم میگه بریم داخل مو چه بابی؟ چه باب بریم بخیریم؟ چه؟ ها؟ چه؟ غذا خوبی ده باید بازی کنی؟ با اینه بخیر بسه برو بازی خب؟ Adresse, taze lite. Taze to. Adresse utse to. Adresse هم taze نیستی. مثلا خوش باز. تا جوره به من نفتی. صبری میشه بعد وقتی کنه. این رومینی ریگوی چی شو؟ ها؟ اصلا درسته. ليش؟ لعنت نامیرو ای گوچه تو بیا مثل انسان گپ بزن این هدیه چه دنیایی هر روز گو خرید کنی نه تو خودت گو خرید نکن کبرا فقط دادی کنم ساجی کنی راست بچاش گو خرید هر پریزی اصلا گو خرید تو میری چه جبرونه اگر وای باده اگر بجام میری باید یا مقول نشه اصلا سومیرون سوالی که صادق فریبانه خب نه دارم با صحبت کنیم میگم یه دفعه جپن مزه ما حاضران دوره بریم سال چی زیاده اصلا ارسلی مگه نگاه دور ما همیشه سیم مزاحمتی زادی کنی خب گو خیلی بسیاری ما در رو خواهم یا اترس فسودی کنی یا تیه خواهم و اولی آرامش نشتم صبر کن آرامش نشتم یا خیلی استفتون بادا خیلی درست شد مام نه خب بادا خب الان ست خب اگه نیاز زندگی کنی گفتم الان نگو بیا تا فریبانه بریم سارخ ایسی سیده گو شما میره با حساب گو یا الان کوفی چدی و ای به سبب آه یا چه میری تو اصلا کی من چیزی رو ای تازه خیلی بودم ما دوره نیست حسن بدش کن یا حسن دارت ما گوشت زابه
چی بیو کمک چون پیری خب بسی چه خب من همش دادم ما تازه پرزنت کردن یک تام دور به سال حاضر یا نه خب تا چایلو خوش صحبت خیلی میریم خودت سیستم بگو یا همین شبدارت با یه بچه بیار ساکنه با که تا چیز گفت که یه بچه ساختن بچه اصلا چرا کود کنم اصلا این بچه کار کرده برای این زن بچه کار داده پیدا میزی کار دو یا برای دور تنگی ایدی پیدا ساعت بیو برونت ساعت بیو اصلا اومد تمیزی دیگه بیرون شانو ما چیزی نذارستن در هر چیزی رو آزونی ده گم قاعد پایین خورد بشی کارشون بیرو ما فقط این خامنه یه دفعه گویی خری نه نمیخری یه دفعه برای ما یه منطقه تام جدا یه دفعه گویانه علیو برای چی بقى پیدا میدی کار دوری کاری تازه بیو سلام دوم این فرق سرت یعنی چه پیام رای زشته یه نام زدش چه باک تا چه خاطر چالی ریش سفید ما کار می‌دست یارو چی خانی حسن برای کار تهدید برای بسلام نه یه نمک کار ایزان خب برای بس مکو برای بسلام برو بس که اصلا خیلی سی زحمت چشی سیچی سی خود چشی ولی قصدی که زحمت چشی صدیقه پرو بای من دا چه پرو دا این ساختون که با درست ماشاءالله وقت معلومه اینجا دیش کنن علی تکرار چه بازی خود چه بازی علی بس خود دست دو روز اف کی تو دو روز دست دو هوری چه ده نه سا خوش نه سا چه میره خیلی باشه یه رو بای علی سکون الان در خندی چیگم برست زنده این تو چه آقا منیر زنده نه چه برو صدیقه زنده نه برو از این چه ترالو تو کو زنده زنده نه مرا چه بتوری علی ده تا بعد ورتر لازم چه کنم و اصلا همون شاتقات گوخی تسجیه بتسوي ما بلش کن دنی خواه ارتل اجرا میگه اگه تزی استوانی برسن به خاطر مریضی اعصاب ضعیفه اصلا صدقه بچه‌ها نه با تو صحبت سر خدی دیره رو قوله دیره قوله چی نام خودت زیباش کنه نه آقا کار ندارم یه رای بشه صادق نه گولی زنی نه تو صادق داری گولی زنی یعنی چرا من باز حساب داشتم چالو یوم مره صادقش این حسن خاصه چی ایسه یعنی صاحب بیاد نشانی باید ارسلان طاقتونه تو قشنگ بازی نه او با صحبتی که نام صادق او حسن و صادق همیشه دوست دارم چون که حسن به اون ناره سی ناراحت حسن کسی هم اصلا ایشان بینی تا همی دوار خوش هر با هر چه هر تصمیم میگه خیلی با خوش رو خان تصمیم جرام ولی الیسی خوشیت چی گفت الیسی بکری تصمیم من نسازه خریدی تصمیم یو حسن خان تو راسی بعد میگم در راه دستم در نگاه دمو اول میره بگفتی در داری دیدی تی آنی تو اصلا اصلا اینو بگم دی خود زاده چه نه وقتی گینه آقا مسئله برام اساق خود زابش ایدی نه مقصری ایمان که من اینو دوشه گوشت تمیزه بچه مولا بلند شد ولی باید قصه من اولی که من میتونم سه سوی برسی مصرف خوبی؟ یا تانسی تو خالی بی؟ میزد باران
یه پنبه خزایی بسیم دیوار ها؟ پنبه خزایی بسیم دیوار یه زمانی طرف بود کاردی کاردی نمیدونم این تو بی با اون روان یه باره بزنی نه خیلی چه پر دستوری و یه پاکی بگینم من اون چیزی بالا واسه کی بشه ماشاءالله شاروخ یه سر سرای دکو طب یک دو وای یالا اوکی بشین نکن فinish finish نه به تو یه درد شادی با تو من گمو نه یه درد شما خوش گذشت زنی خیلی کمپرس دوری میشه خیلی نکن همینه خیلی کم داریم من در زیر رو سینه دیوار ها ها اینجا کل هم هست سینه دیواری دار دیگه چی خیلی؟ این هم سی شات میشه برم شو برم برم ماش دا چه؟ تیکس یاد کنیم موقع هم دستی چند؟ 1500 على زي هني
هبه نیست قشنگ رو بازی رو من تبرو با تختام رفتی دیگه خواهیم بایسته اگه دیگه هبه نیست قشنگ رو بازی رو اما من اصلا خواه زرنی نبود از ناتر سامی ساعت چوبی ساعت ما رفتی نو به بیارتی یکی مثل رهنمایی که نه خیلی چون چه کردی معلومه چه کردی خیلی تیکه اصلا تیکه وای چه ساما ولی بالا امروز دیگه ادرس میگه ساده منفی بانه دست گو وای درو چی ام ایچ چی خاص که اسمت اون چه بر نه پس اشتباه می‌کنی تازه اصلا اومد دادا چی پس ایدی بس شده Essa coisa de ruim, embora que passe leve eu e o menino com tiara deu o dia que nós estamos lá. اگه چی هست تا خود رو و خب همچین تش درو شد بگی ساعت دیگه میینه خب اصلا میگم خبره زا خیلی بیمی نه اصلا به چه باور روی درو شد ما اگه صدیقه بهتره میتیمونه حتی سیمان یاد قدرتی چه دیم بگیم زنی خیلی یه چینی خیلی هم دل سشی تا در رو از آن خیلی شم از همون دوه و راحت را مو دوه راحت هم میمونه تیام بید از آخه بره آره که خواهم درست که دیرم بالا زحمت میشه شد آخوب مایی جون دایی درست و بودیام ایدا هم یه حرفی دوه دیگه نیام پید یا من نمیخوام بگی دوی نه فشا؟ نه اصلا از دوار به بیدون ما؟ نیم بزه من دوار بستم باشون نه واسه خشم پس خوشم خود قیام انجگی بید اصلا ما میقدر دوزان چویه چی بگم بیا هونه واسه خم نرم بیانش ها برای از آتی برید ما این زنی هم اصلا به تا این دوره بیرون رسید دوره چی ما Essa foto não vai bater muito zília, betele, mi, ha, mas é desculpe. Ha, deixa eu coer. لا عملي من تعلمي تبي ويا تسوي كل بلازان يا خوشية نوني بفرزة ما عملي زوني كلام ها ايدي هازل بيو صارت كمك مني خاني خايا فما دوتي ده ايدي عن دوتي وای هم مفتی زدی امضایی که نیستی مردم موسیقی اطلاعات قشنگ میشونن اصلا خیلی مارموده چی اصلا میگم خیلی خیمونه اصلا بیتون زنی دوستو نماز لکی روی دو مدرگی را کاری زومسو پتی دیگه واسه وقت نگفتی یه کاری زود پس کن داره کو کاریش زاده نیچه چی روی دو پتی دیگه واسه من شاید که اصلا رفته این کاری خوبی سی میکنی تو من کار ناشته من از سریعون سارا دادش و اصلا نیرده چکار اصلا دارم اصلا چه خیلیه اصلا بازار خب تیم اصلا باید جورت تی اصلا خود رو اونه مادرزور باسان میدن آواره رو سیا عدسی اصلا اصلا تیم اصلا نارا نکنی بعدی بحث این نمونه خدومه رو این دیگه بکنده حتی شیطونه تبریجی رو گوته دارم اینا روزی شده حساب خوبو اینا همون بروگی به اون روزم ارزش حساب خوبه اینا اساس اصلا هم الان رو اصلا همون رو شده رو میوالم خوش میگو
این مکاولامی خوشی بود. علی؟ ساعتش ناراحتی بود. اصلا علی اعصاب نداره. خوش مثلا یاد بیدن برای این نمیاد. نمیشن صحبت نشون. من اگر موضوع دوری هر چند یاد بگم. ما شرطی نداریم. اگه تو می‌بازد زدن اگه یکی دیگه زدن را چی بودی؟ نه با علی بازی دلشی. بی خود چه اون علی گفت نه فریبان به سال. اگه آسایش میگن خب تو چایی داری من فریبان. ولی خب بچه حسن. ولی خب فریبان برسن. به سیتی ری دخالت نیشی کن سیتی. دیگه حسن زار نه. حتی از ما رو بخونم اعصاب نیست. علی دوره اصلا به طور علی داری با علی عقلش شم اصلا دیگه با علی داده سیتی بیاید چیه فریبا اصلا وقت سای شهرم داره سای دوستم داره بله بجی آره ما بود باید خوشم مثل دو نه مسیمه زندهش دوچه دیده تیمی تاکسی بیتاره عدی لسوش حتی مثل وقت دیدم نی خامولی خود جه در نارو ولی بعد باید صاحب صاحب قناعت کرد با آواش داشته بود با بود درد احساب در نقاب فضولی کنی خانم مازرکون احمد است مازر قبول بود و خونه بازن توالت تا برای جان کار کنی اما دوست کارم هم خوب بیته خوب استاست شما کار تا به اپا کیو بلی؟ کسی هم نمیدونم تازه‌شون دست شدن. نه ما اون چیزی باید نمی‌کنیم. شما ایگون برای کار؟ دولت می‌چشی؟ شده بیمار بوده یه اونه گفت. چهارهایی اطلس نه. اگه اونه ما چهارهایی داشته بود. بس بطور نومه بالا چه سالا فیچه چه؟ بس را آغاز شده هست بدونم ترمتی دوستت بخویه داختم هف الچی مثلا مثلا هیچی نرم دیگاری نشناسم فکر چردم ایتونه بود اطلس سیاستی رو بیده. اصلا من خیلی آرام سیاستی به روز داره چای زنده سارق داری تو دوره این خواست ایشان اینش شدیم باش مخالفی که از اون واسه لش چه حتی فرماش غیر دوی رو بیدن. با خواهی که نیوانه. عدل نام محمان دادنیش کنم. از من خواهی؟ هرچی مسیمه نداره مدت مدت لاغ میده چند خواهد چه لاغ میده نه لا خیلی نام. چی؟ باید دیگه یاد کار دوباره کنید دی. بگو همون دوباره بی. پرسنل بخواد شادی دو تو خود دیارش مر عشق شادی دو تو خود دیارش مر حتی پرسنل بخواد بله سرده بود شاد پس نتیجه نمیگه من بیشتر مسیمه تو چیه؟